شما ملاحظه کنید در هند اینا چه کردن. در قرن 19 انگلیس ها در هند فجایعی آفریدن که من یقین دارم شما جوونا کمترم به تاریخ و به این چیزا اهمیت میدید، 1/1000 اونجوری که اتفاق افتاده شما در تبلیغات و در حرفا نشنیدید. نهرو توی اون کتاب خودش می‌نویسه، میگه اینا آمدن هند در دورانی که هنوز انقلاب صنعتی نشده بود و ماشین‌های بزرگ به وجود نیامده بود، چه به قاره هند از لحاظ صنعت به گفته او یکی از کشورهای پیشرفته دنیا بوده. اینا برای اینکه کار خودشون رو پیش ببرن صنعت هند رو نابود کردن، طبقه متوسط هند رو نابود کردن، پیدایش حرکت به سمت دانش و صنعت رو با انواع و اقسام تضییق‌ها متوقف کردن. یک بیماری مزمن در کالبد یک ملت اینها به وجود آوردن و تزریق کردن که هنوزه بعد از گذشت 150 سال از شروع این کارها تقریبا در هند یا بیشتر